تجربه کاری من و بازخوردهای مخاطبین من که اکثرا رانندگانی هستن که دارای خودروی شخصی هستن، من رو به این نتیجه رسونده که حتما یک پلیلیست تهیه کنم برای شما که در اون کاملترین و جامعترین دوره سرویس و نگهداری خودرو رو که خود شما بتونید خودروی خودتون رو از هر نظر سرویس، نگهداری و استفاده بهینه کنید تهیه کنم. در این پلیلیست که کاملترین و جامعترین دوره‌های سرویس و نگهداری خودرو هستش، قرار من مطالبی آموزش بدم که به درد شما بخوره. این مطالبی که میخوام آموزش بدم خدمتتون در چندین مورد به این صورت خدمتتون ارائه میشه. مواردی که خدمتتون ارائه میشه: ترفندهای کاهش مصرف سوخت، انتخاب تایر مناسب برای خودرو، ارزیابی خودرو از طریق رنگ دود خروجی از اگزوز، نشانه‌های خرابی برخی از قطعات خودرو، قطعات برقی خودرو، نشانه‌های خرابی بعضی از قطعات مکانیکی خودرو، آموزش چراغ‌های پشت آمپر، چک لیست دوره‌ای خودرو که شما باید در خودروی خودتون چه مواردی چک کنید، میزان و نحوه اونها رو، زمان تقریبی تعویض قطعات مصرفی خودرو، انتخاب روغن موتور و روغن گیربکس برای خودرو، بررسی برخی از فیوزهای داخلی خودرو، نحوه بستن زنجیره چرخ خودرو، سرویس استوپر موتور خودرو و دریچه گاز خودرو، بررسی زیربند و کمک پنل‌های خودرو، سیستم تعلیق خودرو، بخشی از اون که شما خودتون میتونید در واقع چک بررسی کنید، هواگیری خودروهای بدون منبع انبساط، نحوه تشخیص نشت مایعات درون خودرو، نحوه تعویض لاستیک زاپاس خودرو و همچنین آموزش پارک دوب در این پلیلیست برای شما آموزش داده میشه. امیدوارم این دوره کامل و جامع بتونه راهگشا و کمکی باشه برای دارندگان خودرو و شما مخاطبین عزیز من. امیدوارم این ویدیوهایی که تهیه میشه صادقانه و واقع گرایانه برای شما مفید باشه. درود دوستان، با پنجمین قسمت از دوره جامع سرویس و نگهداری خودرو در خدمت هستم. در این قسمت قرار با هم دیگه علائم خرابی برخی از قطعات خودرو رو که معمولا متداول‌تر هست خرابیشون با هم دیگه بررسی کنیم. اولین قطعه سنسور اکسیژن هستش. سنسور اکسیژن وظیفه در واقع تنظیم نسبت استیکیومتری خودرو هست. خودرو به عهده داره و با اندازه‌گیری میزان اکسیژن از دود خروجی از اگزوز بیسین اطلاع میده که خودرو محفظه احتراق غنی داره کار میکنه، یعنی سوخت بیشتری در محفظه احتراق است نسبت به هوا، یا رقیق داره کار میکنه یا سوخت کمتری نسبت به هوای درون محفظه احتراق وجود داره. علائم خرابی اون اول اینکه چراغ چک روشن میشه. بعضی مواقع هم چراغ چک ممکنه روشن نشه، اما علائم دیگه‌ای داره، مثل بالا رفتن مصرف سوخت. خودرو مصرف سوخت بیشتری پیدا میکنه. کاهش توان در سربالایی‌ها یا در شرایط زیر بار رفتن ممکنه خودرو ریپ بزنه و توان کمتری داشته باشه. یکی دیگه از عواملش خروج دود سیاه از اگزوز هستش، اونم که در نتیجه مصرف بیش از حد در واقع سوخت هستش. و آخرین علائم اون در واقع بوی بد از اگزوز هستش. زمانی که شما بوی بد احساس می‌کنید از اگزوز، یکی از نشونه‌های اون ممکنه خرابی در واقع سنسور اکسیژن باشه. دومین قطعه سنسور دور موتور هستش. سنسور دور موتور وظیفه تعیین در واقع موقعیت میلنگ رو داره و ECU طبق اون متوجه میشه که خودرو در چه تایمی داره کار میکنه. از علائم خرابی اون یکی روشن نشدن خودرو هستش. خودرو روشن نمیشه در زمان استارت زدن. دومین علامتش نوسان دور موتور هستش. اغلبیه دور موتور به صورت غیر معمول نوسان داره و شما احساس میکنید که به درستی نشون داده نمیشه دور موتور. علامت دیگه اون رسیدن به حالت کاتاف قبل از رسیدن به در واقع ردلاین این دور موتور و در واقع شرایط بحرانی. سومین قطعه شرم خودرو هستش. احتراق ناقص یکی از علامات میدونید که شرم خودرو وظیفه جرقه زدن در محفظه احتراق به عهده داره و در واقع کبریت خودرو هستش. احتراق ناقص در خودرو یکی از علائم خرابی در واقع شرم خودرو هستش. لرزش و ریپ زدن خودرو در حالت درجای دور و آرام ممکنه با دلیل اون خرابی شرم خودرو باشه. عدم شتاب مناسب یکی دیگه از علائم اون هستش. افزایش مصرف سوخت در واقع خودرو، در بعضی مواقع بد روشن شدن موتور و همچنین
گاهی اوقات هم ممکنه چراغ چک خودرو روشن بشه. چهارمین قطعه صفحه کلاج خودرو هستش. ببینید صفحه کلاج، دیسک و صفحه کلاج خودرو وظیفه انتقال نیرو از موتور به گیربکس خودرو رو داره. یکی از علائم اون میتونه بدجا رفتن دنده در دنده یک و دنده عقب باشه. یکی دیگه از علائم اون لرزش موتور خودرو هنگام کلاج گرفتن یا رها کردن کلاجه که بیشتر به خاطر در واقع بردن کلاج هم ممکنه باشه. یه صدایی هم هنگام گرفتن کلاج یا رها کردن اون ممکنه به گوش برسه. یکی دیگه از علامت‌های اون گاز هرز خوردنه. شما در حال حرکت هستید، پدال گاز خودرو رو فشار میدید، اما خودرو به اون میزانی که شما پدال گاز فشار میدید حرکت نمیکنه و انگار گاز هرز میخوره. علامت دیگه اون کم شدن کشش و قدرت خودرو هستش و همچنین حرکت خودرو در هنگام شروع حرکت با دنده 4 هستش. این یکی از تست های بررسی سلامت دیسک و صفحه خودرو هستش. و نشانه پایانی هم صفر شدن پدال کلاج. پنجمین قطعه‌ای که ممکنه در خودرو خراب باشه واشر سرسیلن است. واشر سرسیلن وظیفه آببندی موتور خودرو رو داره. اگر خراب باشه چه نشونه‌هایی داره؟ اولا آب رادیات کاهش پیدا می‌کنه در زمانی که شما ناشتی آب رادیات یا ناشتی مایعات خنک کننده خودرو نداشته باشید. دومین علامت اون شیری رنگ شدن رنگ روغن موتور هستش، چرا که آب وارد روغن موتور شده و رنگ اون رو به شیری رنگ تغییر داده. سومین علامت اون در واقع وجود حباب در رادیاتور خودرو در زمان روشن شدن خودرو. زمانی که خودرو رو روشن میکنید، اگه در رادیات باز باشه در حالت سردی باید تست انجام بدید. اگر حباب‌هایی از در واقع رادیات بیرون اومد، بدونید که واشر سرسیلن خراب شده. یکی دیگه از نشونه‌های اون متراکم شدن شیلنگ‌های آب خودرو هستش. جنت‌های خودرو، جنت‌های مجراهای آب مایع خنک کننده خودرو متراکم میشه و به اصطلاح باد میکنن. یکی دیگه از نشونه‌های اونم دود سفید از اگزوز خارج میشه، اما در حالت گرم بودن موتور. یه وقتایی هست در فصل زمستان در حالت سرد بودن خودرو ممکنه دود سفید از اگزوز خارج بشه، اما این نشونه درستی برای فهمیدن خرابی واشر سرسیلن نیست. همچنین بعضی مواقع واشر سرسیلن خرابه و روغن وارد محفظه احتراق میشه و ممکنه باعث خروج دود آبی از اگزوز هم بشه که خیلی کمتر اتفاق میفته. و در نهایت نشانه پایانی اون ریپ زدن یا سه‌کار کردن موتور خودرو هستش. ششمین قطعه‌ای که میخوایم نشونه‌های خرابی اون رو بررسی کاتالیست خودرو هستش. ببین کاتالیست وظیفه در واقع سنجش میزان آلایندگی خودرو یا دود خودرو و همچنین در واقع از بین بردن سموم و در واقع عناصر سمی از دود خروجی از اگزوز هستش که باعث در واقع بهبود محیط زیست و عدم در واقع ورود آلاینده ها به هوای محیط میشه. نشونه‌های خرابی اون کم شدن شتاب خودرو است. زمانی که کاتالیست کیپ میشه و به اصطلاح عمر خودش به پایان میرسونه، کاتالیست کیپ میشه و شتاب خودرو به شدت کم میشه و در واقع قدرت و شتاب خودرو پایین میاد. همچنین ممکنه باعث بدکار کردن موتور بشه. از طرفی بوی بدی از اگزوز احساس میکنید، همچنین مصرف سوختتون هم افزایش پیدا میکنه. ضمن اینکه در خودروهایی که دارای 2 تا سنسور اکسیژن هستن، سنسور اکسیژن قبل و بعد کاتالیست، ممکنه چراغ چک خودرو هم روشن بشه و شما را آگاه بکنه از این در واقع خرابی این قطعه. هفتمین قطعه رله دوبل خودرو است. رله دوبل خودرو وظیفه تأمین برق مورد نیاز سیستم سوخت‌رسانی و سیستم جرقه خودرو رو داره. علائم خرابی اون یکی روشن نشدن خودرو هست، چرا که برق قطعات سیستم سوخت‌رسانی تأمین نمیشه. سیستم رسانی مثل پمپ بنزین، سوزن‌های انجکتور، کویل و غیره. و زمانی که برق این قطعات سیستم سوخت‌رسانی تأمین نشه، خودرو روشن نمیشه. یکی دیگه از علائم اون نشنیدن صدای پمپ بنزین هست. شما وقتی سوئیچ باز می‌کنید صدای پمپ بنزین رو نمیشنوید. همچنین نشنیدن صدای خود رله دوب. اگه دقت کنید زمانی که سوئیچ باز می‌کنید رله دوب یک صدای تیک مانند می‌کنه که اون اگه نشنوید قطعاً رله دوب شما خراب هستش. همچنین که ممکنه خودرو به یک باره در حال رانندگی خاموش بشه، یعنی رله دوب خراب بشه. ضمن اینکه
در حالت سویچ باز هم اگر چراغ چک پشت آمپر مشاهده نکردید بدون LED شما مطمئنا خراب شد. هشتمین قطعه پمپ بنزین خودرو هستش. پمپ بنزین خودرو وظیفه پمپاژ سوخت برای ریل سوخت و سوزن‌های انژکتور رو داره. اگه شما صدای پمپ بنزین رو نشنیدید یا اصلا خودرو روشن نشد، همچنین ممکنه در حالت گرم بودن موتور خودرو ریپ بزنه، ضمن اینکه صدای اضافه از پمپ بنزین بشنوید و یا در سربالایی ها و یا زیر بار در حالت تمام بار خودرو کم بیاره، احتمال داره پمپ بنزین خودرو شما یا سیستم های برق‌رسانی به اون خراب شده باشه. نهمین قطعه دینام خودرو هستش. دینام خودرو وظیفه در واقع شارژ کردن باتری خودرو رو داره. اگر دینام خودرو خراب بشه چراغ باتری خودرو روشن میشه. از طرفی صدای قطعات دوار دینام به گوش میرسه. ضمن اینکه شما هنگامی که خودرو روشن هستش نور چراغ‌های خودرو با افزایش یا کاهش دور موتور در واقع کم و زیاد میشه. یعنی شما گاز میدید نور چراغ‌ها بیشتر میشه و زمانی که گاز میدید نور چراغ‌های خودرو کمتر میشه. همچنین ممکنه در این خرابی دینام باعث بد روشن شدن خودرو هم بشه. دهمین قطعه لنت ترمز هستش. لنت ترمز اگر خراب بشه ممکنه صدای سود کشیدن از سمت لنت ها بشنوید، ممکنه صدای خرخره لنت رو بشنوید، ممکنه زمان ترمزگیری خودرو به یک سمت کشیده بشه که نشان از خرابی ترمز داره یا سیستم ترمز داره یا لنت ترمز تموم شده. همچنین زمانی که پدال ترمز رو فشار میدید یک لرزش احساس میکنید در خودرو که ممکنه لنت ترمز یا دیسک ترمز خراب بشه. و ضمن اینکه در زمان خرابی لنت ترمز ممکنه با فشار بیش از حد پدال ترمز فقط بتونید ترمز بگیرید. یعنی زمانی که شما پدال ترمز رو با فشار در واقع نگه می‌دارید ممکنه ترمز به این نشونه از خرابی لنت ترمز داره. اگه دقت کنید سطح مایع روغن ترمز هم در چنین شرایطی پایین میاد. و در نهایت 11مین قطعه باتری خودرو هستش. خرابی باتری وظیفه اون در واقع برق رسانی به کل سیستم های برقی خودرو رو داره. اگر باتری خراب بشه خودرو بد روشن میشه یا اصلا روشن نمیشه. اگر باتری خراب بشه رنگ در واقع نشانگر باتری تغییر پیدا میکنه، باتری اتمیک. و اگر رنگ سبز بود یعنی خودرو شارژ کامل داره، رنگ قهوه‌ای یا مشکی بود خودرو نیمه شارژ، باتری خودرو نیمه شارژ هستش. و اگر هم سفید بود باتری خودرو شارژ نداره و خالی هستش. همچنین ممکنه نور پشت آمپر ضعیف بشه، این نشون از خرابی باتری داره. یه تستی هست به نام استفاده از مولتیمتر. باتری در حالت خاموش باید 12 ولت شارژ داشته باشه و در زمان روشن بودن هم باید بین 13.5 تا 14.5 ولتاژ باتری خودرو باشه. خب دوستان اینم از علائم خرابی برخی از قطعات خودرو که خدمتتون عرض کردم. اگه شما احساس کردید من قطعه یا جا گذاشتم یا شما درگیر مشکلاتی هستید که میخواید بدونید خرابی در واقع این نشان از خرابی چه قطعه‌ای داره، برای من کامنت کنید. اگر مفید بود براتون لایک کنید، برای دوستانتون هم بفرستید که شاید برای اونها هم مفید باشه. همچنین ازتون خواهش میکنم در سرویس های دوره‌ای در بررسی تمام قطعات خودرو دقت لازم رو داشته باشید و حتما با تعمیرکار و همکاران من مشورت کنید. موفق و معید باشید.